بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد شما پیام ارسال بدارید ان شاء الله تا ما در برنامه های بعدی به آن بپردازیم. اولین سوالی که برنامه را باش آغاز خواهیم کرد به توفیق الهی، برادر میفرمایند که در یکی از مساجدهای یه شهری بودم که به هر حال نماز اقامه شد و تو صف بودیم. متوجه شدم که امام حالا تکبیرات الاحرام نمیگه، یعنی از محراب بیرون اومده و داره مشغول صف راست کردن صف هاست و این رو و به هر حال افراد رو جلو عقب میزنه. تا اندازه این طولانی شد که من متوجه شدم که بعضی از حالا افرادهایی که با ما هستن از این حرکت امام خوششون نمیاد. خواستم بدونم که آیا این عمل تا چه حد صحت داره و مشروع هست؟ لطفاً بیان فرمایید. بله، ایشون ظاهراً فقط سوالشون درباره راست کردن صف هست در نماز جماعت که حکمش چی هست و بیشتر اون چیزی که حالا باعث سوال شده به نظر من همون حرکت امام هست که حالا بیرون اومده و مثلا امر و نهی میکنه به نظر ایشون و افراد رو به هر حال جلو و عقب میزنه چنانچه خودشون فرمودن و همچنین به هر حال طولانی شدن بین اقامه و بستن نماز، شروع نماز یا تکبیرات الاحرام. میدونید که درباره راست کردن صف قبل از اینکه وارد نماز بشه این مستحب سنت و مستحب سنت مؤکده هست اصلا و بعضی از علما اون رو در مقابل حالا این قول جمهور میگن اون واجبه، بنا به صراحت دلیلی که وجود داره و بنا به حالا وعیدی و نتیجه سوئی که داره و حالا تهدیدی که هست در احادیث به این امر فرمودن که چیه؟ گفتن واجب هست. حتی از معاصرین این رو به هر حال تقریبا ترجیح دادن. خب یا اینجاست که طبعا رأی امام ابو حنیفه از رحمه الله تعالی که میفرماید چیه؟ واجب هست. در حدیث اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اقیموا الصفوف واحذوا بین المناکب وسدوا الخلل ولينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات للشياطين من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله والحديث. و که امام نووی و دیگران رو چه صحیح دونستن و در روایت دیگر امام بخاری و امام مسلم همه اومدن میفرمایند که استو ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم راست بیستید و اختلاف نکنید که باعث میشه قلب هاتون دیگه بعد از همدیگه چیکار کنه؟ فاصله بگیره، اختلاف پیدا کنه. سووا صفوفكم فان تسویة الصفوف من اتمام الصلاة او من تمام الصلاة او من اقامة الصلاة. و راست بیستید، صفاتون رو میزان کنید، مساوات کنید و اختلاف نکنید، دیگه این از تمام نماز هست. حدیث اولی در معناش اینه که وقتی فرمود اقیموا الصفوف یعنی صفاتون رو به هر حال درست بر پای بدارید، راست کنید و بین شانه ها موازات باشه برقرار کنید و فاصله ها کم کنید. در حدیث سد الخلل ولینوا بأیدی اخوانکم یعنی آهسته دست برادرتون رو بگیرید، شاید متوجه نباشید تا اینکه چیه به شما نزدیک بشه، فاصله ها کم بشه و فاصله رو نندازید تا اینکه شیطان بتونه رفت آمد کنه از بین فاصله های نماز بین افرادها
کسی که میفرماید کسی که صفی را کامل کنه خداوند اون را کامل خواهند کرد در اجر و ثواب اینها، و کسی که یک صف رو قطع کنه یعنی وارد صف نشه بعد بیم اون میره که خداوند اون را قطع کنه، یعنی اجرش رو نده و اجرش رو قطع کنه. احادیث زیادی هست به این مضمون که رسول الله دستور فرمودن برای مساوات کردن و موازی کردن صف و موازی کردن افرادهایی که در صف قرار گرفتن، فاصله ها کم بشه و راست بشن، شانه ها با هم دیگه راست بشه. و همچنین وعید اومده ولا تختلفوا فتختلف قلوبکم، اختلاف نندازید، خلاف نکنید با هم دیگه که قلب ها از هم دیگه دور میشه، از هم دیگه میچرخه. اینجاست که بنا به این روایات و بنا به این احادیث که اومده پس میگن که این وضعیت میگن واجب هست و جمهور بر اینن که منظور از حالا دستور امر در اینجا ظاهر قضیه نیست، بلکه همانند صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز بخونید یعنی همانندی که من دارم میخونم، یعنی این واجب به خاطر همین کلمه صلوا نیومده بلکه در اصل خودش واجب بوده و این نیرو تأکید هست. و بنا به مسئله عام که به هر حال همه میخونن میفرمایند که نمازتون رو بخونید، دال بر یعنی امر نیست. اینجا میگیم که سو صفوفکم میگه که میگه دلالت بر امر داشته باشه. حالا علی کل حال این رأی بعضی هست، میگیم رأی جمهور است که میفرمایند این به استحباب به هر حال ازش برداشت کردن. پس میگیم که بنا به دلایلی که اومده پس این مستحب هست و این صحیح هست که امام صف رو درست کنه. اما ببین نحوه برخورد امام وقتی که بدونه حالا اونها کراهت دارن به یک نحوی اون رو توجیه میکنه که اونها رو بد ندونن. ببینید منظور از اقامه نماز حضور ذهن هست، اینکه انسان خشوع و خضوع داشته باشه و اینکه حضور قلب داشته باشه، ناراحتی ها کلا بریزه دور در اون لحظه. حالا اگر امام کاری کنه که اونها رو به این فکر بندازه و این خشوع و خضوع ازشون ببره، پس میگم این عمل شاید چندان جالب نباشه. پس لازمه که امام نحوی برخورد رو عوض کنه و به نحوی اونها رو توجیه کنه که اونها خوششون بیاد. این خیلی مسئله مهمی است که حکمت در کار داشته باشیم و نحوی به هر حال راست کردن صفها در هر کاری که میخواید حالا بیانگر یک کاری باشه که میخواید دیگران این امر اطاعت کنن، میبایستی حکمت به نحوی باشه که اونها بپذیرن با خوشی و خوشحالی اون رو بپذیرن. این در اصل یک رسمه. به شاید سوال پیش بیاد آن این که راست کردن معمولا حالا با نوک پاست یا با پشت پاست، میدونید که در اصل راست ایستادن یعنی شانه ها با هم دیگه در یک موازات باشه. وقتی شانه با هم یک موازات باشه یعنی این که چیه؟ یعنی پشت پاها با هم دیگه موازی رو که خود قامت بر پشت پاها استواره دیگه، درسته؟ حالا پاها کوتاه و بلند داره، کوچک و بزرگ داره، اینی که نوک پا نمیشه حساب کرد. بیشتر افرادها وقتی در نماز میایسن متاسفانه حالا نوک پا رو در نظر میگیرن که با خط موازات داشته باشه، در صورتی که اصل اینه که پشت پاها میبایستی با هم دیگر موازات در یک خط موازات قرار بگیره تا اینکه شانه ها با هم دیگه چه باشه؟ برابر باشه. این هست. و حالا که در نماز و اقامه نماز و نماز جماعت هستیم، بسی آداب و رسوم هست یا اشتباهاتی که صورت میپذیره از در بین ما نمازگزاران، لازمه که یه تذکری داده بشه و اون که ببینید اولاتر اینه که انسان هرچی به امام نزدیک باشه این اولاست. اینطور نباشه که امام حالا 2 متر فاصله داشته باشه با صف اولش که میاد، بلکه سزاواره که فاصله چندانی نباشه. اولا. ثانیا اینکه بدونیم طرف راست امام اجر و ثوابش چیه؟ بیشتره. اما به این مضمون نیست که حالا هر کسی که در راست امام قرار گرفته باشه ولو نفر دهم باشه اجر و ثوابش از نفر سوم و چهارم و پنجم سمت چپش بیشتره. نه خیر، چون چیز این قرابت با امام باز اجر ثواب خودش داره. هرچی انسان به امام نزدیکتر باشه اجر ثواب بیشتری داره، حالا راست باشه یا چپ باشه. اما برای
به حساب کردن این گفتن که فکر کنید یک مزیت هست در طرف راست بودن و به امام نزدیک بودن باز یک مزیت دیگره. مثلا فرد سومی که نزد طرف راست امام ایستاده با طرف سمت چپ امام که سوم ایستاده، در اصل از این که نفر سوم مثلا به امام نزدیک هستن یک اجر میبرن، اما یه امتیازی دیگری داره سمت راست که میشه چیه؟ امتیاز بیشتر. یعنی گفتن که شاید میگیم برابر باشه نفر دوم با نفر سوم طرف راست. به این صورت این مهم هست که درسته بشه. و همچنین مسئله دیگری که شاید زیاد پیش بیاد، اشتباه زیادی که پیش بیاد، اینه که افرادها توجه نمیکنن که آیا صف اول کامل شده یا نه. وارد مسجد شدن مستقیما صف دوم رو ببینن، تکمیل میکنن، در صورتی که هنوز در صف اول جای یه نفر، دو نفر یا چند نفر دیگه، مثلا بیشتر اینها یه نفر دو نفر است که باقی مونده و این سزاوار نیست، زیرا که اولا ترغیب وجود داره. خب کسی که صف اول را کامل کنه، خب خداوند اون را چیه؟ کامل خواهد کرد، اجر ثواب کامل بهش خواهد داد. درسته یا نه؟ من وصل صفا وصله الله، با صف رو چیه؟ حتما کامل بشه. پس بعد بریم وارد صف دوم و اجر ثواب صف اول باز چی کم نیست داخل که ما بخوایم حالا صف دومی تشکیل بدیم. نه، باید حتما صف اول کامل بشه. بعد مسئله بعدی که هست، وقتی افرادهای وارد مسجد میشن میدونیم که فرد میره مستقیما تو صف قرار میگیره. امام فکر کنید الان در از رکوع بالا آمده، رفته برای سجده اول، در سجده اول قرار داره. آقا طرف در صف ایستاده منتظر اینه که امام بیاد بالا، حاضر نیست ملحق بشه به امام در سجده. و این از اشتباهات بسیار بزرگی است. دو اشتباه داره اینجا. اولا ایشون اومدن تو صف ایستادن، وسط ایستادن، افرادهای دیگری هم اومدن بعد از ایشون قرار گرفتن، اما اونها ملحق شدن به امام در سجده. این آقا هنوز وسط خط ایستاده. اشتباهات اولش این که خودش رو از اجر تبعیت از امام محروم کرده. ایشون میبایستی برن سجده و تا اجر سجده و متابعت امام گیرش بیاد، اما این خودش رو محروم کرده. ثانیاً اشتباهات بزرگی اینه که ایشون سبب قطع صف شدن. اصلا شمایی که نمیخواید وارد ملحق بشید به امام، کنار بیستید. هر وقت امام حالا اومد بالا یا اون زمان رسید که شما فکر میکنید بعد به امام ملحق بشین، اون زمان ملحق بشین. نه اینکه تو صف قرار گرفتین و صف رو قطع کردین بر دیگرانی که ملحق شدن به امام، حالا راه رو بر اونها بستین. این کار درستی نیست و این کار صحیح نیست و سزاوار نیست این کار صورت بپذیره. یا اینکه شما وارد صف که شدید به امام ملحق بشید در هر جای میخواد باشه، یا اینکه کنار می ایستید تا این که زمانی برسه که شما میخواید وارد نماز بشید، اون زمان وارد صف میشید، هر جا هستید و نمازتون رو میخونید. این کار صحیح هست. بله، سنت هم اینه که انسان وقتی که وارد نماز بشه، وارد مسجد بشه، امام در هر جای باشه چیکار کنه؟ بهش ملحق بشه. بعضی البته حسن باز تذکری داده بشه، امام اگر در سجده باشه اینها با دوان میان وارد مسجد، وارد صف میخواد بشن. ولی کار بسیار اشتباهه، کار بسیار غلطی هست. و انسان وقتی میخواد با نماز بیاد وارد نماز بشه، وارد مسجد میشه، باید حتما وقار داشته باشه و با حالتی از خشوع و خضوع وارد نماز بشه. نه اینکه حالا بدوه یا اینکه حالا نفس زنان میخواد وارد نماز بشه، خودش هم نمیدونه داره چی میخونه، داره نفسی که به هر حال در اثر دوندگی براش پیش اومده. پس این کار درستی نیست. بعضیا دیدم مشاهده شده در بعضی از افرادهای حالا قدما وقتی وارد مسجد میشدن و امام وارد رکوع بود، برای اینکه تذکر بده به امام که صبر کنه، ان الله مع الصابرین رو میگفتن و این کار اشتباهی است و این وارد نشده. شما نمیتونید بگید ان الله مع الصابرین برای امام که حالا امام صبر کنه تا اینکه شما بیاید. ظاهرا ما یه بیان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مسئله رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. سوال دومی رو آغاز میکنیم و آن این که برادری پرسیدن آیا زکات در اموال ایتام که هنوز به بلوغ نرسیدن واجب هست یا نه؟ میدونید که زکات یک عبادت مالی محضه
یعنی انسان وقتی مالی داشته باشه و به حد مطلوب برسه که شریعت در نظر گرفته و شرط بعدی هم براش پیش بیاد، یعنی 1 سال قمری واجب میشه. حالا کاری نداره که این مال مالکش کی باشه، مرد باشه، زن باشه، بچه باشه، حالا بزرگ باشه، مریض باشه، سالم باشه، هر کسی میخواد باشه، مال مشخص باشه صاحبش کی هست، زکات داره و حدی براش در نظر گرفته که میباید زکاتش پرداخت بشه. به همین منظور اموالی که حالا مالکیتش رسیده به اطفال، بچه هایی که پدرشون از دست دادن، این اموال الان نصیبشون شده و میبایستی زکاتش پرداخت بشه. چنانچه در احادیث های اومده که رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیه فرمودن به اولیای امور، به اونهایی که اولیای به هر حال اون ایتام هستن و کفالت ایتام رو بر عهده دارن که چیکار کنن؟ اموال بچه ها رو به کار بگیرن، اموال ایتام رو به کار بگیرن در تجارت، در چیز، تا اینکه زکات اونها رو از بین نبره. میفرماید که من ولی یتیما له مال فلیتجر فیه ولا یترکه حتی تأکله الصدقه او کما قال صلی الله علیه و سلم. کسی که سرپرستی یتیمی رو بر عهده گرفت و اون مال داره، میبایستی در اموالش تجارتی به راه اندازه تا اینکه زکات اون رو از بین نبره. اگر یتم یعنی بی پدری یا صغر سن مالک تأثیر داشت، دیگه رسول الله نمیفرمودن که شما میبایستی اون رو به کار بگیرید تا این که زکات اون رو از بین نبره. پس زکات یعنی ثابت هست در مال، حالا به کار گرفته بشه یا به کار گرفته نشه، مالکش حالا به هر حال درش تصرف کنه یا نکنه، مالکش کوچیک باشه یا بزرگ باشه، به هر حال زکات اون رو ازش کم میکنه. درسته؟ پس اینجاست که میبایستی اون رو چی بشه؟ به کار گرفته بشه در تجارت. اتجروا في اموال اليتامى لا تأكله الزكاة صححه الحافظ العراقی. میگه فرمود که تجارت کنید در اموال ایتام تا اینکه زکات اون رو در حال هلاک نکنه، از بین نبره. ابتغوا في اموال اليتامى لا تستهلكه الصدقه، یعنی درآمد بجویید از اموال این ایتام تا چیه؟ تا اینکه صدقات اون رو به هر حال از بین نبره، نابود نکنه. همه اینا توصیه شده که پس در اموال چیه؟ خذ من اموالهم صدقه تطهرهم و تزکیهم بها. از اموال اونها چه کار کنه؟ زکات بی خود من اموالهم، از اموال اونها. نفرمود که چون اول خودشون میبایستی شرط داشته باشن، نه، به هر حال اینا مسلمان باشن، شروط عامه داشته باشن، حالا دیگه زکات براشون چیه؟ واجب هست. پس این که مالک کوچیک باشه، بزرگ باشه، زن باشه، مرد باشه، هر چی بخواد باشه، مانع وجوب زکات نمیشه و زکات حتما اونها مسئول هستن که اون رو به کار بگیرن. حالا بگید که حتما زیر نظر حالا شهودی باشه، قراردادی باشه تا اینکه سوء تفاهم پیش نیاد برای در مستقبل که اینها بزرگ بشن و فکر کنید که اونها تصور کنند که شما به اونها ظلم کردید. حتی حالا مصارفی که دارن، اگر فکر کنید که پدر بزرگی سرپرست بچه‌اش رو بر عهده داره، اون اموالی به جا گذاشته برای خودش، حالا یعنی که پدر بزرگ نداره، عموهاش اون رو سرپرستی بر عهده گرفتن که برادران میت باشن، برادران پدرشون باشن، عموی بچه‌ها باشه، اینها طبعا احتمال این که به هر حال سوء ظن بره به اینها که شاید از اموال اینها سوء استفاده کردن، سزاواره که چیکار کنه؟ معمولا زیر نظر شهود این کار را دنبال کنه، اون رو در تجارتی به کار بگیره، یعنی که به افرادهای دیگری واگذار کنه که در تجارت کنن و ایشون میتونه حق و زحمت خودش رو بگیره، مانعی نداره. در وقتی که حالا قرارداد بس از اونجا که مسئولیت بر عهده گرفته در قبال مسئولیتی که داره یا خودش داره تجارت میکنه، زیر نظر شهود با عقد و پیمان هایی که بستند، به هر حال همانند یک فرد اجنبی در اون مورد تجارت میکنه و حالا درصد حالا 50-50 باشه، 40-60 باشه، هر چی باشه طبق عرف، البته نه اینکه چون مالک هست حالا سرپرستی بر بچه هم بر عهده داره حالا بزنه برای خودش 70%، برای بچه ها بزنه 30% به قدر زکات بیارونه مثال. نه، ظلم نیست. ولا تأکلوا اموال الیتام ظلما، شما حق اموال خوردن اموال یتاما را ندارید. آن فوایدی که گیرشون میاد جزء اونهاست یا مالشونه، پس شما حق ندارید اموال اونها رو به ظلم بالا بکشید. نه، شما میتونید طبق قراردادهایی و شهودی
و قراردادی که میبندید با اینها چه نسبت ها رو مشخص کنید بین خودتون و بین حالا مالک مال که بچه ها باشن و سالانه که حساب میکنید 6 ماهی که یه بار حساب میکنید هر چی میخواد باشه چه کار میکنید اون زمان به هر حال نسبت ها رو تقسیم میکنید و اول اونها هم افزایش پیدا میکنه زکاتش هم طبعا میدید و قبلا سوالی مطرح شد درباره زکات دادن در این صورت که آیا اول زکاتش بشه بعد نسبت ها اخراج بشه. این بهتره اگر صورت بپذیره که اول زکات حساب بشه بعد حالا شما هم حق خودتون بگیرید، اما اگر اینکه دارایی شما به حق زکات نرسه و یا اون چیزی گیرتون میاد به زکاتی نرسه، خب اینم هست که اول تقسیم بشه بعد اموال اونها با ارباحی که گیرشون اومده برای زکاتش حساب بشه و مال شما هم که هنوز به حد زکات نرسیده شما میتونید که زکاتش رو پرداخت نکنید زیرا که زکاتی براش واجب نشده دیگه. درسته؟ بله. برمیگردیم به سوال جدیدی که برادری فرمودن من در کشور غیر مسلمانی دارم زندگی میکنن، مالیات ها که از ما میگیرن زیاد هست، آیا من میتونم با کنار اومدن یه مسئولی زیر اون شانه خالی کنم، زیر اون بار شانه خالی کنم؟ خب این که درست نیست، صحیح نیست. شما وقتی که رفتین به هر حال اونجا امضا کردین و به هر حال به عنوان یک شخصی که بهتون اقامه میدن شما موافقت کردید شرطاشون رو بپذیرین، اونها هم در مقابل این که شما در اونجا وجود دارین و اونجا هستین زندگی میکنین طبعا قول قرارهایی دادن بهتون. درسته؟ و المسلمون علی شروطهم. درسته؟ پس میبایستی و شما از طرف دیگه معذرت میخوام قطع نکنم جوابم، البته شما مسلمان هستید و نماینده مسلمانان دنیا هستید در اونجا دیگه. اگر شما به دین و عقیده خودتون عمل نکنید پس میخواد به نظر شما یه فرد کافر بیاد به نمایندگی از من و شما این کارو یعنی التزام داشته باشه به اخلاق و دین و مذهب و اینا سزاوار نیست. اولا من ازت میپرسم آیا به نظر خودتون شما شانه خالی کردن از این قول و قراردادهایی که وجود داره آیا این صحیح هست، جایز هست؟ وجدان اول ما برنگردیم به حالا نمیگیم که حکم دین شما و عقیده و مذهب من شما چیست، میگیم که آیا وجدانا از نظر شما این کار صحیح هست یا نه. اگر ما شما شرطشون قبول نداریم که حالا زیاد میگیرن خب میتونیم جای دیگه بریم دیگه. درسته؟ اما وقتی که زمانی پذیرفتیم که در اونجا به هر حال استقرار پیدا کنیم و اونجا بمونیم، در مقابل اونها شرط و شروطی به هر حال گذاشتن که از من حمایت کنن، از من دفاع کنن، از ناموس و آبروی من دفاع کنن، از اموال من دفاع کنن و از وجودم اونجا دفاع کنن. در مقابل اینها به هر حال مزایایی هست که میدن به عنوان مثال. درسته؟ حالا در مقابل این هم اینها چیه؟ حق و حقوقی میگیرن دیگه. از درآمدی که من دارم، از اموالی که دارم، کاری که دارم میکنم، اینها هم زکات که ندارن که میگم زکات میگیرن، مالیات میگیرن. حالا شانه خالی کردن از دفع اون چیزی که قانون براتون لازم کرده کار درست نیست. ببینید اموال محترم هست در عقیده من و شما. درسته؟ به همین خاطر اسلام زکات رو قرار داره. یعنی چی؟ وقتی گفت زکات وجود داره، زکات واجب هست، یعنی اون اموالی که شما دارید مال محترمی است، مالکیتش برمیگرده به شما، حق تصرفش مال شماست، هیچ احدی حق تصرف در آن نداره و این که خداوند لازم کرده که شما با دست خودتون تسلیم بشید در مقابل امر الهی و زکات رو بپردازید. پس معنیش اینه که چی؟ مالکیت وجود داره. درسته؟ اموال و همانند آبرو، همانند شخصیت، هر چیزی بر دیگریش حرام هست، چرا که در حدیث به هر حال حجۃ الوداع میاد رسول الله وقتی که توصیه میکنه مردم فرماید که نه چه دماءکم و اعراضکم و اموالکم حرام علیکم او کما قال صلی الله علیه و سلم. درسته؟ که یومکم هذا فی بلدکم هذا فی او کما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که به هر حال خون و اموال و آبروتون رو بر هم دیگه حرام هست که درش تجاوز کنید. درسته؟ همانندی که امروز میپرسه امروز چه روزی است، در کجاست، در چه ماهی است، همه اینها رو میپرسه و این رو چی حرام میگردونه. پس اموال
محترم هست و هیچ احدی بنا حق نداره اون رو بگیره. درسته؟ ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل. درسته؟ در جای میفرماید استثنا میکنه الا ان تكون تجارة عن تراض منکم، مگر که در تجارتی باشه. درسته؟ و این بر اساس قراردادی است که شما بستین در مقابل اون امنیتی که برای شما به وجود آوردن و دیگر حقوقی که برای شما به هر حال قرار دادن رو خودشون. اینجاست که شما بیاید اون امر رو اون چیز رو بپردازین، اون مقدار رو بپردازین. اما اینکه شما بخواید حالا کاری کنید که شانه خالی کنید از این زیر این بار رفتن و رشوه بدین به دیگران، خب گناه دیگری مرتکب شدین. اولا شانه خالی کردین اونجا، ثانیاً شما چیکار کردین اینجا؟ رشوه دادین، افرادی رو به هر حال عادت بد دادین که این کار رو بکنن. این هم باز گناهش برمیگرده به شما. میدونید کسی که کار بدی را اساسش بذاره، درسته، این گناه این کار بدش و گناه افرادی که به این کار عمل خواهند کرد نوشته میشه برای شما. درسته؟ و این کار صحیح نیست و کار درست نیست. اموال معمولاً بایستی به حق گرفت و به ناحق بهش نزدیک نشه انسان و این کار کاملا حرام هست. خصوصا که همچنان که خدمتتون عرض شد، من و شما در اونجا به عنوان به هر حال مسلمان ما رو میشناسن. پس سزاوار اینه که من و شما به عقیده و دین خود و اخلاقمون پایبند باشیم تا اینکه اونها را حقا ما رو بشناسن که مسلمانان به این صورت هستن. نه اینکه ما بخوایم حالا فکر بدی رو به جا بذاریم از مسلمان ها و از دینداران. این کار غلط هست و کار صحیح نیست. عموما حالا چه در اموال، چه در حالا کشور غیر مسلمان باشه، چه در کشور مسلمان باشه، عموما احترام داره. واجب هست که ما به قانون عمل کنیم. بله، برمیگردیم سال بعدیمون که میفرماید اگر مرد و زنی حالا مسلمون بشن، ایمان بیارن، میبایستی عقدشون دوباره خونده بشه یا نه؟ چون چیزی ثابت نشده البته که حدیث صحیح باشه که رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور داده باشن وقتی که مردی یا زنی به هر حال مسلمان بشن، با هم اگر مسلمان بشن، میگیم که حالا اون عقدی که خونده شده بر اساس اون عرف چیه؟ دیگه باطله. نه، ببینید عقد در اصل هر کسی با عرف خوش، با قانون خودشون میخونن اعلام به این که دو فرد یعنی مرد و زن توافق کردن بنا به شروطی که اینها زندگی مشترک داشته باشن. این عقده. ظاهرا ما یک برنامه داریم، بعد از برنامه همین مطلب رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که اگر مرد و زن مسلمان بشن آیا عقد جدید بایستی بخونن یا نه؟ عقد سابق قبول هستن؟ عرض شد خدمتتون که ثابت نشده شرعاً که رسول الله دستور داده باشن کسی رو عقد جدید براش ببندن بعد از ایمان آوردنشون. چون چیزی صحیح وارد نشده، بلکه خدمت عرض شد که منظور از عقد حالا هر کسی در هر زمانی و در عرف اون چیزی که دارن اعلام کردن هست به دیگران که دو فرد، یک مرد و یک زن، بنا به یک شروطی توافق کردن که زندگی مشترک داشته باشن و به ازدواج در بیان. حالا قبایل، خانواده، مردم به هر حال همشهری ها اینا میدونن که چیه، که اینها با همدیگه وصلت کردن، ازدواج کردن. حالا به هر حال زبان همدیگه رو فهمیدن، پس اینطور که لازم نیست حتما این به لغت عربی بوده باشه یا نه. حالا اون ما بسم الله و الحمدلله و صلواتی که میفرستیم اینها تبرکن هست. این بر اساس اینه که
هر امری که درش بسم الله نباشه یا با بسم الله شروع نشه اون مقطوع هست. درسته؟ ما کلمه حالا صلوات رو میفرستیم در اولش و آخرش، اینها همون این تبرکن هست. این نیست که بگیم حالا حتما واجب هست. اتفاق داشته باشن به هر حال خانواده دختر و خانواده پسر داماد قبول داشته باشن شرط و شروط هم دیگر رو، دیگه عقد چیه بسته شده و تموم شد. اینطوری است که حالا اگر که زمان بیاد بگم حالا اون عقد قدیم دیگه صحیح نیست، چون چیزی پیش نیومده. پس اگر مرد و زن با هم مسلمان باشن، خب دیگه بر اساس همون شروطی که داشتن، اون زندگی که داشتن، زندگیشون ادامه میدن و درست هست. فرزندانی که داشتن مشروع هست، فرزندانی که گیرشون میاد مشروع هست. هیچ تفاوتی با هم دیگه نداره که بگیم اون فرزندان قبلش در زمان قبل از اسلام بوده، معذرت میخوام، یا بگیم که این فرزندان، یا بگیم که این فرزندانی که بعد از اسلام اومده مزایایی دارن بر اون فرزندانی که قبل از اسلام بودن. نه خیر، چون چیزی نیست، بلکه اسلام برمیگرده به خود ایشون و به خود اون فرزندان و ایمان آوردنشون. طبعا این اثر خاص خودش داره طبعا. پس هیچ تفاوتی نداره بین فرزندانی که قبل از اسلام آوردنشون بوده یا بعد از اسلام آوردنشون. همه فرزندان اونها هستن، همه هم حق مشروعی که شریعت برای اونها قرار داده براشون هست، محفوظ هست. حالا برمیگرده به این که اگر مرد مسلمان بشه و به تنهایی خانم ازدواج خانم چیز نکنه، ایمان نیاره، حالا این عقدشون باقی هست یا نه؟ اگر اون زن اهل کتاب هست که میدونید خب درست هست و صحیح هست، میتونه زندگی ادامه داشته باشه، براشون هیچ مانعی نداره، چون والمحصنات من الکتاب، درسته؟ این حلال هست برای مسلمانان که باشه ازدواج کنن و برایشون هم درست هست و صحیح هست که به هر حال زندگی خودشونو ادامه بدن، حالا تا اینکه خدا توفیق بده براشون و هر دو در اسلام به هر حال بیان. پس مانعی نداره تا زمانی که ازدواج اونها با محرم نبوده که در اسلام حرام هست، حتی فراق هم بین اونها حاصل نمیشه، یعنی فسخ نمیشه، طلاق واقع نمیشه. چرا؟ زیر که به هر حال یه دختر اجنبی گرفته و اهل کتاب هم هست، حالا خودش مسلمان شده، مانعی نداره، درسته، میتونن زندگیشون رو ادامه بدن. اما مسئله بعدی این که اگر زن مسلمان بشه مرد نه، درسته؟ حالا میدونید که با اسلام آوردنشون طبعا شرعا اسلام که زن مسلمان باشه، زن مسلمان نمیتونه زن به هر حال به اهل کتاب حالا شوهرش اهل کتاب باشه. به یکی از علما گفتن که خب یعنی چی که شما میتونید اهل کتاب میتونه، شما مسلمان میتونید از اهل کتاب زن بگیرید ولی چرا زن به اونها نمیدید؟ یکی از علما فرمودن که علتش اینه که ما به پیامبر اونها ایمان داریم اما اونها به پیامبر ما ایمان ندارن. و کاملا درسته. اگر اونها به پیامبر ما ایمان بیارن مانعی نداره که میتونن با ازدواج کنن با دختران ما. خب اگر ایمان بیارن به پیامبر صلی الله علیه و سلم یعنی مسلمان شدن دیگه. و کاملا جواب بسیار قانع کننده ای و معقولی است. اینجاست که حال اگر بین اینها به هر حال مدت بگذره و زن صبر کنه، خونه پدرش باشه و اون مرد بعد از مدت ازدواج، بعد از مدتی به هر حال اسلام بیاره، آیا این زن میتونه باشه ازدواج کنه بر اساس اون عقد قبلی؟ بگم که بله میتونه بنابر رأی علما، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی دخترشون زینب رو به پسر خالشون شوهرش برگردون بر اساس اون عقد قدیمی، با وجودی که مدت ها چیه فاصله انداخته شده بود بین. به هر حال مانعی نداره، طلاقشون واقع نمیشه مگر اینکه اونا خودشون میان. باز در امر ازدواج هست برادر میفرمایند که من خانومم رو طلاق دارم، از ایشون یه دختری دارم و ایشون رفتن در شهر دیگه در بین خانواده‌اش داره زندگی میکنه و شوهر گرفته و فرزندانی هم داره و الان که دختر من حالا به سن بلوغ رسیده میخوان ازدواج کنن، متوجه شدم که ایشون با فردی، حالا از نظر ایشون البته که نوشته نالایق، به ازدواج اون در آوردنش
و این فقط قصدشون زدن من بوده، یعنی میخواد که اذیت من کنن بدون اینکه به من خبر کنن و به عنوان ولی از پسر دیگریش که برادر اون دختر باشه، دختر من باشه، در حال اون رو معرفی کردن پیش قاضی. آیا این درست هست یا نه؟ لطفا جواب بدین. ببینید متاسفانه خیلی افرادها برای اینکه بخواد حالا مرد برای اون همسرش، زنش، اون رو تحت فشار قرار بده، یا برعکس زن بخواد تلافی کنه مرد رو زیر فشار قرار بده، فرزند بچه‌ای که در میان دارند وسط دارند اونها رو از اون مایه میذارن و این کار بسیار غلطی هست و کار بسیار بدی هست، در صورتی که اونها اصلا نباید این احساس بهشون دست بده که حالا هر کسی اونها را بهانه کرده و برای این که به مقصد خودش برسه اون رو به هر حال این ور اون ور میکنه این بچه رو، و این کار صحیح نیست که ما بخوایم از بچه به عنوان وسیله انتقام ازش استفاده کنیم. یک فرزند، یک بچه به عنوان یک وسیله که شما میتونید دیگری رو بزنید، وسیله ای که بتونید به اون وسیله انتقام بگیرید از طرف مقابلت، حالا پدرش باشه، مادرش باشه، عموش باشه، هر کی بخواد باشه. این کار صحیح نیست. قانون وجود داره، طبق قانون به هر حال انسان پیش میره و انسان میبایستی در این امور تقوا پیشه کنه، از خدا بترسه، بدونه که به هر حال خداوند ناظر هست و آگاه هست و کار صحیحی نیست که شما بخواید پدری یا مادری رو زیر فشار قرار بدید. همانند این مسئله دیگه میخواد حالا اگر صحیح باشه البته که چنانچه در سال اومده هم کف نباشه، حالا میخواد پدر رو زیر فشار قرار بدن، آینده یک دختر رو خراب کنن با فردی که شاید لیاقت اون دختر رو نداشته باشه، باش ازدواج کنه دختر. خب دختر که جوان هست، 18 19 بیشتر سن نداره، بیشتر عمر نداره، و طبیعی است که هر چیز جدیدی که براش پیش میاد لذیذ هست براش دیگه. خب نامزدی نداشته تا به حال، این نامزد اول میبینه، معمولا انسان 2 بار 3 بار با هم دیگه بشینن، طبیعی است که چیه قلب ها با هم دیگه معلق میشن. اینجاست که این کار صحیحی نیست برادرم. اولا حالا برمیگرده به اصل مسئله، آیا این ازدواج صحیح هست یا نه؟ جمهور فقها برای اینن که ولی یک دختر پدرشه. اگر پدر در شرط حیات باشه و اون شروط رو داشته باشه، یعنی مسلمان باشه، عاقل باشه، یعنی سلامت در سلامت عقل به سر ببره و سفیه نباشه، نادان نباشه، یعنی درست یا نه محصور نباشه، به هر حال بتونه حضور پیدا کنه در محضر قاضی بدون دونه چی خبره، پس این پدر عاقل و کسی که میتونه از حق فرزندش دفاع کنه، این حتما لازم هست. میدونید که هیچ پدری معمولا حالا فرزندش رو فدا نمیکنه مگر اینکه حالا واقعا سفیه باشه و که دیگه برای همه معلوم باشه که این پدر به منافع فرزندانش فکر نمیکنه، بلکه حالا مشاکل خاص خودش داره و بخواد از اینها چیه سوء استفاده کنه. در این صورت خب پدر میتونن این ولایت رو ازش بگیرن، قاضی میتونه ازش بگیره و به دیگری واگذار کنه. اما در اصل این پدر هست، سپس پدر بزرگ هست. به هر حال طبق اصول ورثه و عصبه فقها و جمهور فقها بر اینن که اینها ولی دختر هستن، مادر به هیچ عنوان نمیتونه ولی دخترش باشه و دختر خودش نمیتونه در نزد جمهور فقها ولی باشه که عقد خودش رو ببنده. چنانچه در حدیث اومده که رسول الله فرمود که هیچ زن دیگری را به ازدواج در نمیاره و همچنین هیچ زنی ازدواج خودش به هر حال ولی خودش نمیتونه باشه که خودش به ازدواج کسی در بیاره. پس این ولی هست که اون رو به ازدواج در میاره، یعنی پدرش، برادرش، اینها. پس نزد جمهور درست، اما نزد امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی میگه نه، این واجب نیست که بگیم صحت عقد بر این برگزار، این جزء شروطی است که صحت عقد بر اون در حال پا نگرفته. دختر وقتی که به سن بلوغ برسه و عقل داشته باشه و فهم داشته باشه دیگه میتونه خودش به هر حال توکیل بده، یعنی درسته که خودش نباید عقد خودش رو ببنده اما خودش هست که تصمیم میگیره، ابتکار میکنه، خودش اختیار میکنه. حالا هر کسی که برادرش باشه یا غیر برادرش باشه میتونه چیکار کنه؟
این به هر حال ازدواجش رو ببندن. پس لازم نیست که حتما پدرش باشه، پس زیرا که خود دختر زمانی که اجازه بده دیگه هر کسی باشه مانعی نداره. اصل اولی که خودشون چیه رضایت داشته باشن. خب میده به پدرش، طبعا دخترها معمولا اینطور هستن و که در مقابل پدرشون حرفی ندارن. اما اگر کسی دیگر رو اختیار کرد به باب توکیل صحیح هست. حالا این میگه که آیا ازدواج اینها صحیح هست یا نه. ببینید برادران، در اینجا ما مسائل رو بیان میکنیم و عیان میکنیم، اما جا دادگاه نیست که ما طلاقی رو واقع کنیم یا اینکه حالا عقدی رو ببندیم. شما مسئله رو در این مسئله شما میتونید از طریق دادگاه و از طریق هیئت فتاوا و از طریق علما مراکزهای اسلامی که وجود داره، شما میتونید که از این طریق قانون امر رو مطالبه کنید، متابعت کنید. اگر همچنان که فرمودید که ایشون غیر همکف هستن، یعنی شوهر دخترتون که باش عقد بسته الان کسی نیست که در شأن دختر شما باشه، فکر کنید یک مرد بی سواد یا اینکه مرد تریاکی یا اینکه مرد به هر حال حشیش کش از این مسائل ها باشه و دختر شما به هر حال از این هستن. پس شما میتونید که قضیه دنبال کنید تا اینکه دادگاه حکم صادر کنه که آیا ایشون لیاقت دختر شما را دارن یا نه، میتونن زندگی ادامه بدن یا نه و شما دخترتون عقدش درست هست یا نه. اما از که بگیم حالا جمهور گفتن عقد باطل هست، اینا گفتن عقد صحیح هست، به هر حال بله، و این کار صحیحی نمیتونه که باشه. من از اینجا میخوام خدمتتون عرض کنم. پس بهتره که شما این امر رو دنبال کنید از طریق قضا. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده، وقتی نمونده و تا برنامه بعدی ان شاء الله. و سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.